حوادث دو بار اتفاق میافتند. یک بار در ذهن و بار دوم در عالم واقع. بار اول که در ذهن اتفاق میافتند، شما میتونید اون حادثه رو کنترل کنید، اون واقعه رو مدیریت کنید. ولی هنگامی که در بار دوم در عالم واقعیت اون حادثه تکرار میشه، شما کمترین امکان کنترل اون رو دارید. صرفاً به عنوان یک شاهد، یک تجربه‌گر، اون حادثه رو مشاهده میکنید. بذارید یک مثال بزنم براتون. مثلا میخواید برید ملکی بخرید، خودرویی بخرید یا معامله کنید، بفروشید، فرقی نمیکنه. در بار دوم که در عالم واقع اتفاق میفته، شما بلند شدید رفتید مثلا یک نمایشگاه اتومبیل، میگید من انقدر پول دارم میخوام یک خودرو بخرم. نمایشگاهدار هم نگاه میکنه ببینه چه خودروهایی داره، همونها رو میفروشه بهتون، همونها رو پیشنهاد میکنه، عیوب اون کار رو پنهان میکنه، مزایاش رو دو چندان میکنه و اون خودرو رو با شرایطی که خودش صلاح میدونه به شما میفروشه. به همین سادگی بارها براتون پیش اومده، نه برای خودرو، برای هر معامله دیگه‌ای، برای هر اتفاق دیگه‌ای که در زندگیتون رخ داده، این اتفاق افتاده. ولی عزیزان، در بار اول شما به سادگی میتونید اون اتفاق رو مدیریت کنید. حالا میپرسید که چطور بار اول اتفاق افتاده، چیزی که فقط در ذهن گذشته. عزیزان، این همیشه تکرار پذیره. همیشه تکرار پذیره. این که حادثه‌ای که قراره در عالم واقع اتفاق بیفته، قبل از اون در ذهن شما اتفاق افتاده. شما همین الان تصمیمی میگیرید، مطمئنا این تصمیم به احتمال بسیار زیاد در عالم واقع خواهد افتاد. ولی موضوع اینه که همین الان که این تصمیم رو گرفتید، اون حادثه در ذهن شما اتفاق افتاده، با چند اختلاف بسیار مهم. یکی از اون اختلاف ها اینه که شما میتونید اون حادثه رو مدیریتش کنید. هنوز در عالم واقع اتفاقی نیفتاده. بذارید همون مثال رو براتون بزنم. مثلا قراره برید یک خودرویی بخرید. هنوز پای شما به نمایشگاه باز نشده، در خونه خودتون هستید، گوشی دستتونه، خیلی راحت میتونید برید تحقیق کنید، مثلا با هوش مصنوعی یا با سایت های مختلف. بستگی داره خودتون کدوم رو انتخاب کنید. من هوش مصنوعی رو انتخاب میکنم، چت جی پی تی یا دیپسیک فرقی نمیکنه. به راحتی ازش سوال میکنم، میگم من مثلا 500 تومن پول دارم، در این رنج قیمت چه خودروهایی رو پیشنهاد میکنی؟ میبینی هوش مصنوعی خیلی راحت انواع و اقسام انتخابات رو برای شما نمایش میده. میگه در حال حاضر این انتخابا رو داری، از خودروی صفر بگیر تا خودروهای دیگه کار کرده با کارکردهای متفاوت، کیفیت‌های بسیار متفاوت. اینجا خیلی راحت قبل از اینکه وارد حادثه واقعی بشی، شما این امکان رو داری که در عالم ذهنی انتخاب کنی. خیلی راحت میتونی مقایسه کنی، در عالم ذهنی انتخاب کنی چه خودرویی بگیری. بار دیگه از هوش مصنوعی سوال میکنی، میگه حالا که خودروها رو آوردی، مزایا و معایب هر کدوم رو برام لیست کن. میبینی خیلی راحت هوش مصنوعی میگرده تو سایت های مختلف، مزایا و معایب اون خودرو رو براتون، اون خودروها رو براتون در میاره و شما خیلی راحت با خیال راحت میتونید مطالعه کنید که چه مزایا و معایبی هر کدوم از مدل های خودرو دارن و میتونید انتخاب کنید. و اما مهمتر از اینها، میتونید
تصمیم بگیرید که قرارداد معامله را چجوری تنظیم کنید. از هوش مصنوعی سوال میکنید در قرارداد خرید خودرو چه شرایطی رو من باید لحاظ کنم که سرم کلاه نره. هوش مصنوعی هم میگرده تو سایت‌های وکالت حقوقی برای شما شرایط مناسب رو پیدا میکنه و برای شما لیست میکنه. اینها رو باید یادداشت کنید عزیزان، یادداشت کنید که یادتون نره و هنگامی که به صورت واقعی بار دوم میرید اون خودرو رو خریداری کنید، در قراردادتون باید این نکات ذکر بشه. اینها رو فراموش نکنید. عزیزان، از هوش مصنوعی کمک‌های دیگه هم میتونید بگیرید، نه فقط هوش مصنوعی. میتونید از سایت‌های مشاوره هم کمک بگیرید که بتونن در مدیریت اون حادثه‌ای که قراره در زندگی شما اتفاق بیفته به شما کمک کنن. به عنوان تمرین میتونید برای تک تک امور ذهنی که براتون اتفاق میفته این تمرین رو رهاز کنید. مثلا دارید میرید لباس بخرید، بیایید با هوش مصنوعی مشورت کنید. بگید من اینقدر پول دارم، میخوام مثلا شلوار بگیرم، چه شلواری بگیرم؟ با همین سوال ساده هوش مصنوعی هم کمکتون میکنه که بتونید بهترین انتخاب رو با رنج قیمتی که دارید انتخاب کنید. یا مثلا میخواید برید مغازه حبوبات بگیرید، سعی کنید از این به بعد با هوشیاری بالا عمل کنید. در تک تک اتفاقات ذهنی که براتون رخ میده این رو لحاظ کنید. از اطلاعات عمومی در سطح اینترنت کمک بگیرید. مثلا میخواید برید عدس بگیرید، از هوش مصنوعی سوال میکنید که یک عدس خوب چه مشخصات ظاهری باید داشته باشه. عزیزان، بارها و بارها شما خریدهای مختلفی رو انجام دادید، با اینکه بارها و بارها دارید تجربه میکنید ولی باز میبینید سرتون کلاه میره، جنسی میگیرید که کیفیت نداره، قیمتش بهینه نیست و مشکلات دیگه ای داره. به عنوان تمرین از این به بعد تک تک اتفاقاتی رو که قراره در عالم واقع براتون رخ بده در عالم ذهنی مدیریت کنید، اون رو کنترل کنید. این به شما کمک میکنه در شرایط حساس و اتفاقات بزرگ زندگی خودتون رو آماده کرده باشید. عزیزان، این جمله رو من باز تکرار میکنم: حوادث دو بار اتفاق میافتند، بار اول در ذهن و بار دوم در عالم واقع. در عالم واقع رو شما نمیتونید کنترل کنید، شما فقط شاهد هستید. به عنوان یک تجربه گر شاهد سلسله اتفاقاتی هستید که یکی پس از دیگری رخ میده و شما رو به جلو هل میده. شما اختیار خاصی ندارید که بتونید تصمیم‌های درست بگیرید، وقتش رو ندارید. ولی هنگامی که در عالم ذهن بار اول اتفاق میفته این فرصت برای شما فراهمه که با فراغ بال تصمیم بگیرید که چیکار کنید که سرتون کلاه نره و اون اتفاقی که قراره در عالم واقع براتون رخ بده به نفع شما رقم بخوره. این رو فراموش نکنید. عزیزان، در کشورهای زیادی به خصوص کشورهای اروپایی هنگامی که وارد اون کشور میشید خود حکومت، خود دولت یک وکیل برای شما انتخاب میکنه. چرا؟ چون معتقدن که اشخاص عادی از حقوق اطلاع چندانی ندارن. بنابراین هر شخصی باید یک وکیل خانوادگی و وکیل شخصی داشته باشه تا بتونه در امور مختلف کمکش کنه. ولی در کشور ما این فراهم نیست. باید خودتون کمک خودتون کنید. باید قبل از اینکه درگیر حادثه‌ای بشید
قبل از اون مطالعاتی انجام بدید و بتونید اون حادثه واقعی رو در ذهن خودتون مدیریت کنید. امیدوارم این تمرینات ساده رو انجام بدید تا در مواقع حساس به کارتون بیاد و بتونه اتفاقات خوبی رو در زندگی شما رقم بزنه. سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر، بدرود.